سلام، به کانال الفبای آشپزی خوش اومدین. بریم به یه روش خیلی ساده فرنی درست کنیم که دسر مقوی هستش و توی ماه رمضان و مهمونیاتون میتونین خیلی شیک و مجلسی درستش کنین. مواد لازم: شیر 3.5 پیمانه، نشاسته گندم نصف پیمانه، شکر نصف پیمانه، گلاب 2 قاشق غذاخوری، زعفرون 1/4 قاشق چایخوری و خلال بادوم و پسته 1 قاشق مرباخوری. پیمونه‌ای که همیشه با اون مواد رو اندازه گیری میکنم همین لیوان دسته‌دار فرانسویه. اول یه پیمونه شیر رو با نشاسته ترکیب میکنیم و هم میزنیم تا نشاسته کامل حل بشه. نشاسته که حل شد، تکیه شیر و شکرمون رو هم اضافه میکنیم. میذاریم روی حرارت ملایم و تا زمانی که فرنیمون غلیظ بشه آروم روی حرارت هم میزنیم. این مرحله حدود 10 دقیقه طول میکشه که باید با حوصله و مداوم این کار رو انجام بدیم تا فرنیمون ته نگیره. وقتی غلیظ شد و به این حالت رسید، نصف گلاب و خلال بادوم و پسته رو هم اضافه میکنم. من میخوام فرنی 2 رنگ داشته باشم، واسه همین نصف فرنی رو برمیدارم و به بقیهش 1 قاشق گلاب رو با زعفرون ترکیب میکنم و اضافه میکنم. 30 ثانیه هم میزنم و حرارت رو خاموش میکنم. موقع سرو اول فرنی زعفرونی رو میریزیم و یکم که از داغی افتاد و خودش رو گرفت فرنی ساده رو میریزیم. دوستان گلم دیدین که به یه روش خیلی ساده و آسون فرنی درست کردیم. اگه شما هم میخواین آشپزی رو لذت بخش و ساده یاد بگیرین، کانال رو سابسکرایب کنین و زنگوله رو بزنین تا اگه ویدیوی جدید گذاشتم با خبر بشین. مرسی که تا انتهای این ویدیو همراه من بودین. خدا نگهدار.